خب سلام رفقا، چه خبرها؟ امروز نوبت نتفلیکس داداشه و میخوایم بریم سراغ فیلم اکشن نتفلیکس که کمتر بهشون توجه شده ولی ارزش تماشای بالایی دارن. پس بیایید شروع کنیم با فیلم مرز یاغیان، محصول امریکا و نتفلیکس در سال 2024. بدون اسپویل بگم، یه سرباز سابق نیروی دریایی داره با دوچرخه میره که وثیقه پسرعموش رو بده، اما پلیسای فاسد یه شهر کوچیک پولش رو به ناحق مصادره میکنن. این بابا اولش سعی میکنه قانونی و آروم پیش بره، ولی وقتی میبینه اینا ولکن نیستن و تهدیدش میکنن، مهارت‌های نظامیش رو میکنه و یه تنه جنگی رو علیه کل اداره پلیس فاسد شهر راه میندازه که واقعا دیدنیه. نسخه دوبله بله، فیلم نمره 6.9 از 10 و 85% رضایت مردمی خودش رو به همراه داره و تو ژانرهای اکشن جنایی هیجان انگیزم جا میگیره. نسخه دوبلش هم جالبه بچه‌ها. فیلم بعدی هم فیلم گلوله گم شده، محصول نتفلیکس و فرانسه در سال 2020. یه مکانیک نابغه که تخصصش تقویت ماشینای پلیس متهم به قتلی میشه که کار اون نبوده. حالا پلیس دنبالش و تنها مدرکی که میتونه بیگناهیش رو ثابت کنه یه گلوله است که توی بدن یه ماشین قرمز گم شده گیر کرده. اون باید قبل از اینکه پلیسای خلافکار اون ماشین رو نابود کنن پیداش کنه. پس اینجا ما باید آماده یه تعقیب و گریز دیوانه‌وار باشیم. نسخه دوبله بله ولی پیشنهادش نمیدم. نمره 6.3 از 10 و 84% رضایت مردمی خودش رو به همراه داره و تو ژانرهای اکشن جنایی هیجان انگیزم جا میگیره. فیلم بعدی فیلم بوکسون را بکش، محصول کره جنوبی و نتفلیکس در سال 2023. داستان مادریه که توی خونه یه مامان دلسوز برای دختر نوجوانشه، ولی بیرون خونه یه قاتل قراردادی افسانه‌ایه که همه از اسمش میترسن، حتی جان ویک جلوش عددی نیست. چالش اصلیش اینه که میفهمه مادر بودن خیلی سخت‌تر از آدم کشتنه. وقتی تصمیم میگیره بازنشسته بشه و قراردادش رو تمدید نکنه، سازمانش و بقیه قاتلا میریزن سرش تا حذفش کنن. نسخه دوبله بله، فیلم نمره 6.6 از 10 و 85% رضایت مردمی خودش رو به همراه داره و در نهایت هم در ژانرهای اکشن هیجان انگیزم جا میگیره. فیلم بعدی فیلم خون و طلا، محصول نتفلیکس و آلمان در سال 2023. آخرای جنگ جهانی دوم یه سرباز فراری آلمانی فقط میخواد برگرده پیش دخترش، ولی گیر یه گروه نازی خشن میفته که توی یه روستای دورافتاده دنبال گنج طلای یه خانواده یهودی میگردن. این سرباز با کمک یه دختر روستایی شجاع یه نبرد خونی راه میندازن تا نذارن طلاها دست نازی‌ها بیفته و خودشون هم زنده بمونن. یه چیزی تو مایه‌های فیلم‌های تارانتینو دیگه رفقا. نسخه دوبله بله، فیلم نمره 6.5 از 10 و 82% رضایت مردمی خودش رو به همراه داره و در نهایت هم در ژانرهای اکشن جنگی هم جا میگیره. فیلم بعدی فیلم اکستریم، محصول اسپانیا و نتفلیکس در سال 2021. یه آدمکش حرفه‌ای بازنشسته بعد از اینکه برادر ناتنیش بهش خیانت میکنه و پسرش رو میکشه 2 سال مخفی میشه و نقشه میکشه. وقتی وقتش میرسه با یه نقشه دقیق و فنون رزمی وحشتناک برمیگرده تا انتقام خون پسرش رو بگیره و تک تک کسایی که توی اون خیانت دست داشتن رو از سر راه برداره. نسخه دوبله بله، فیلم نمره 58 از 10 و 85% رضایت مردمی خودش رو به همراه داره و در نهایت هم در ژانرهای اکشن ماجراجویی جنایی هم جا میگیره. فیلم بعدی فیلم کارتر، محصول نتفلیکس و کره جنوبی در سال 2022. یه مردی بیدار میشه در حالی که حافظش پاک شده. یه صدای مرموز توی گوشش بهش دستور میده و یه بمب هم توی دهنشه. اون مجبور طبق دستورات عمل کنه تا یه دختر بچه رو که تنها راه نجات دنیا از یه ویروس نجات بده. فیلم جوری فیلمبرداری شده رفقا که انگار کل فیلم یه سکانس طولانیه و اکشنش حتی 1 ثانیه هم قطع نمیشه. نسخه دوبلش هم بله، نمره 51 از 10 و 85% رضایت مردمی خودش رو به همراه داره و در نهایت هم در ژانرهای اکشن هیجان انگیزم جا میگیره. فیلم بعدی فیلم شکارچیان ویران شهر، محصول کره جنوبی و نتفلیکس در سال 2024. توی سئولی که زلزله تبدیلش کرده به بیابون و قانون جنگل حاکمه، یه شکارچی خفن داریم که سعی میکنه زنده بمونه. وقتی میفهمه یه دکتر دیوونه داره روی نوجوانا آزمایش‌های عجیب انجام میده و یکی از دوستاش رو هم دزدیده، شکارچی با چاقو و تفنگ‌های دستسازش میره سراغش تا اون آزمایشگاه رو سرشون خراب کنه. نسخه دوبله بله، فیلم نمره 59 از 10 و 87% رضایت مردمی خودش رو به همراه داره و در نهایت هم در ژانرهای اکشن علمی تخیلی هم جا میگیره. خب
بریم سراغ آپدیت سوم، این که این فیلم ها و سریال ها رو از کجا دانلود کنیم. اگر رایگان میخواید برای بحث سایت، برید سراغ سایت فیلم تو مدیا که کافیه سرچ کنید توی گوگل. آدرس های مختلف داره، به صورت رایگان میتونید دانلود کنید، 2 زبانه و بدون حذفیاته. اگر حاضرید اشتراک کمی رو پرداخت کنید، همون سایت های قدیمی همچنان پاورجان، یعنی آوا مووی، دیبا مووی، دیجی مووی و زرفیلم، که از نظر خودم نسبت به بقیهشون آوا مووی و زرفیلم توی بحث سایت بهترن. دیبا مووی گستردگی بیشتری داره و به روزتره، نسخه دوبله رو همشون دارن و 2 زبانن بدون حذفیات. برای بحث اپلیکیشن، اگر رایگان میخواید، اپلیکیشن های لیمو و الماس تیوی همچنان دارن به کار خودشون ادامه میدن که هر دوتاشون داخل کانال تلگرام که لینکش همین پایین براتون هست قرارش دادم و میتونید استفاده کنید. رایگانن دیگه، ولی خب زیاد جالبم نیستن. خب اگر حاضر باشید اشتراک کمی رو پرداخت کنید، اپلیکیشن های سابق همچنان کار میکنن، یه اپلیکیشن زرفیلم و آوا مووی و 2 تا اپلیکیشن جدیدم آمده. یکیش اپلیکیشن بلبل جان ورژن دومه که باهاش کار کردم، خودم زیاد باهاش ارتباط نگرفتم ولی میتونید استفاده کنید، تمامشون اشتراکی ان اینا. حتی بلبل جان ورژن 2 هم باید اشتراکش رو پرداخت کنید که چون اوایل کارشه کمی هزینه کمتری داره تو پلی استور. در حال حاضر من پیدا نکردم، به خاطر همین زیاد نمیتونم با خیال راحت ازش استفاده کنم در حال حاضر. اپلیکیشن چهارم که با اشتراک پایینتری، اپلیکیشن مووی لیکس که داخل کانال تلگرام قرارش دادم. اونم اپلیکیشن خوبیه نسبت به این 3 تای قبلی که با اشتراک بودن. مووی لیکس به نظرم رابط کاربری بهتر و روونتری داره و انتخاب با خودتونه. اگر اپلیکیشن و یا سایت بهتر از اینایی رو سراغ دارید، لطفاً برای من و بقیه برو بچ کامنت کنید، خیلی مخلصیم. رفقا اگر علاقه به 7 تا از بهترین فیلم‌های زامبی برای آخر هفته علاقه دارید، ویدیویی که روی صفحه داره بهتون پیشنهاد داده میشه اصلا از دست ندید. خیلی مخلصیم. تا بعد. پیس.